این یه فلزیاب دستسازه که من از مداری که معروف به فلزیاب روسی هستش برای ساختش استفاده کردم. تو این ویدیو من تمام قسمتاش رو باز میکنم، بهتون روش ساختش رو میگم و میگم چه اصلاحاتی رو روی مدار باید انجام بدین تا اول بتونه فلزات غیرآهنی مثل طلا و نقره رو با قدرت بیشتری سنس کنه و دوم بتونه با عمق بیشتری کار کنه. درود، من امین هستم و اینجا کانال الکترونیک 3D پارسه. به E3DP خوش آمدید. اول بگم از چه قسمت‌های تشکیل شده و بعد میریم تستش رو میبینیم و بعد میریم سراغ باز کردنش. این فلزیاب تشکیل شده از یک لوپ 20 سانتی برای سنس کردن فلزات، دسته و پنل برای تغییر فرکانس و حساسیت، محفظه‌ای که در اون مدار قرار داره و محفظه باتری که در کنارش بلنگو فیش شارژ و فیش هدفون هم هستش و همچنین کلید آن و آف. اینم نمونه شارژر باتری لیتیوم 4 سل. لوپی که من برای این فلزیاب ساختم ضد آب هستش که باهاش میشه حتی زیر آب هم جستجو کرد. برای اینکه من سیمپیچ لوپ و مشخصاتش رو به شما نشون بدم باید ببرمش. این لوپ رو من با پرینتر سه‌بعدی ساختم و فایل مورد نیاز برای پرینتش رو در قسمت کامنت ها پین میکنم که میتونید راحت دانلود کنید و ازش استفاده کنید. بریم برای بریدنش.
برای لوب 20 دور سیم لاکی با ضخامت 65 صدام و قطر 18 سانتی متر به این شکل میپیچید. سیمی هم که من برای این لوب استفاده کردم از داخل این کابل لن در آوردم که رسانه‌ای خیلی خوبی داره. شما میتونید از کابل‌های مخصوص ارتباط بین لوب و دستگاه هم استفاده کنید. همینجور میبینید یک مدار خیلی ساده است که تشکیل شده از یک آیسی 555، یک ترانزیستور و یک ماسد برای تولید سیگنال و یک آیسی 4558 و یک ترانزیستور برای تقویت سیگنال و صدا. من روی این مدار تعدادی از مقاومت‌ها و خازن‌ها رو جایگزین کردم. این کار باعث میشه که دستگاه شما فلزات غیرآهنی رو به خوبی تشخیص بده. اگر میخواین دستگاه شما از کیفیت خوبی برخوردار بشه، بهتره اونا رو تعویض کنید. من مشخصاتشون رو روی تصویر به شما میگم.